سنکوب در یک جوان غالباً علت ویزوویگال دارد، ولی نوار قلب میتواند پرده از مسائل مهمتری بردارد. علی‌رغم پیشرفت‌های زیاد و نوآوری‌های فنی در تشخیص و درمان بیماری‌های قلبی، نوار قلب همچنان یکی از مهمترین ابزار تشخیص محسوب میشه. با هم نوار قلبی را مرور می‌کنیم که در یک جوان به دلیل حملات سینکوپ جهت بررسی بیشتر به کلینیک آریتمی ارجاع شده است. به کانال ECG کلینیک خوش اومدید. مرد جوانی که تجربه 2 نوبت سینکوپ احتمالاً قلبی در حالت نشسته داشته، در شرح حال بیان می کند که 2 تن از پسر عموهایش در جوانی بدون علت مشخصی فوت نمودند. علائم پرودرومال مانند تهوع، تعریق سرد یا گرگرفتگی، خستگی مفرط و سبکی سر قبل از سینکوپ رو ذکر نمی‌کنه. شاهدی نداشته ولی مدت زمان سینکوپ رو طولانی نمی‌داند. اکوکاردیوگرافی همراه بیمار نکته پاتولوژیک خاصی را نشان نمی‌دهد. این نوار قلب را در هنگام مراجعه نشان می‌دهد. لطفاً به این نوار قلب توجه کنید. چه نکات مهمی در این نوار قلب توجه شما را جلب می کند و در درمان برای این بیمار چه تفاوتی ایجاد خواهد نمود؟ من چند لحظه سکوت می کنم تا شما ارزیابی بهتری از این نوار قلب داشته باشید. همانطور که می‌بینید ریتم بیمار سینوسی است با ریتی در حدود 75 بیت پر مینت. میزان پی آر افزایش یافته است و حدود 200 تا 220 میلی ثانیه ارزیابی می شود که با توجه به سن بیمار غیر معمول است. یکی از نکات مهم پازی هست که بعد از 5مین بیت ملاحظه می کنید و بر اساس اینتروال بین 2 موج پی احتمال ساینوس اگزیت بلاک برای بیمار مطرح می شود و از آنجایی که تغییر پی پی اینتروال یا تغییر در پی آر اینتروال قبل و بعد از پاز دیده نمی شود، احتمال سیک ساینوس سیندروم برای ایشان مطرح است. از دیگر نکات بسیار مهم در این نوار قلب توجه به تغییرات استی الیویشن در لیدهای پریکوردیال سمت راست، یعنی V1 تا V3 می باشد. همانطور که ملاحظه می کنید این یافته مهم با تغییرات رسیپروکال یعنی استی دپرشن در سایر لیدها همراهی ندارد و از آنجایی که بیمار سابقه درد قفسه صدری نداشته است، احتمال بروز تغییرات مورد اشاره در زمینه ایسکمی قلب مطرح نیست. مهمترین یافته در این نوار که سنگ بنای محتمل ترین تشخیص در این بیمار است، تغییرات استیلیویشن حدود 2 میلیمتر و به صورت کوفد تایپ در لید V1 و سدل تایپ یا زینسبی در V2 و V3 می باشد. این یافته الگوی بیماری مهمی به نام سندروم بروگادا است. در قلب نرمال اختلاف کمی بین پتانسیل عمل سلولهای اندوکارد و اپیکارد وجود دارد و من اشکال آن را در اینجا نشان دادم. ورود سدیم در فاز 0 و جریان خروجی پتاسیم در فاز 1 تحت عنوان ITO یا همان Transient Outward Current در پتانسیل عمل نقش مهمی دارند. این جریان در سلول هایی که در سطح اپیکاردیال قرار دارند بیشتر جلب توجه می کنند.
سندرم بروگادا یک اختلال ارثی کانال سدیومی می باشد. در این بیماری قسمتی از کانال سدیم تحت عنوان SCN5A به دلیل موتاسیون نفوذپذیری کمتری به یونهای سدیومی نشان داده و همین مسئله سبب می شود تا الگوی نوار قلبی را که ملاحظه می کنید ایجاد کند. البته در بررسی‌های ژنتیکی تشخیص این اختلال ژنی حدود 30% است و همین مسئله نشان می‌دهد که عوامل دیگری هم در بروز این بیماری مؤثر هستند. به عنوان مثال جریان ITO در قسمت‌های از قلب به خصوص بعضی از سلول‌های در ناحیه اپیکاردیال قلب تشدید یافته است در سطح احتمالاً RVOT. اختلال ژنی مورد اشاره یعنی کاهش عملکرد کانال سدیومی و افزایش خروج پتاسیم که تحت همان ترانزینت اوتوارد کارنت بود، سبب بروز گرادیان الکتریکی بین اندوکارد و اپیکارد می شود. و همچنین سبب بروز گرادیان الکتریکی بین قسمت‌های مختلف سلولی اپیکارد می شود. همان گونه که ذکر شد بیشترین محل نابسامانی در منطقه RVOT است. این روند پاتولوژیک منجر به آریتمی‌های خطرناک قلبی می شود مانند تاکیکاردی بطنی و VF. بروز نامنظمی غالباً در اثر چرخش حرکت الکتریکی در لایه‌های مختلف قلب و در فاز دوم اکشن پتانسیل و تحت عنوان فیز 2 ری-انتری ایجاد می شود و آن را به همین نام می شناسیم. در حقیقت ترکیبی از اختلال کانال یونی و تغییرات ساختاری میکروسکوپی در قسمت‌هایی از قلب مانند RVOT زمین ساز ایجاد آریتمی‌های کشنده قلبی است. تب، داروهای بلوک کننده سدیم، الکترولیت‌ها مانند کاهش پتاسیم، هایپوگلایسمی، الکل و واگوتونی شدید می توانند الگوی بروگادا را آشکار، تشدید یا الغا کنند و زمین ساز بروز آریتمی قلبی شود. کاهش عملکرد جریان سدیم نه فقط روی فاز صفر میوکارد بطنی اثر می‌گذارد بلکه می‌تواند تولید یا هدایت ایمپالس در بافت دهلیزی و عملکرد SA نود را نیز مختل کند. شما کاهش ریت دهلیزی، افزایش QRS دیوریشن، افزایش PR اینتروال، بروز فرگمنتیشن در کمپلکس بطنی و سایر تظاهرات را به دلیل کاهش عملکرد کانال سدیومی در بیماران با سندرم بروگادا می توانید ملاحظه کنید. در نتیجه بی‌ثباتی هدایت دهلیزی زمینی ساز AF و کاهش اتوماتیسته SA نود یا اشکال در انتقال ایمپالس منجر به سیکس ساینوس سیندروم می شود. توجه به اختلالات ریتم دهلیزی، چه فیبریلاسیون دهلیزی و چه سیکس ساینوس سیندروم در بیماران مبتلا به بروگادا پیامدهای مهمی در تصمیم گیری بالینی دارد. در این بیمار ارزیابی‌های تکمیلی باید مد نظر باشد، مانند ثبت نوار قلب از فضای بین دنده‌ای دوم یا سوم برای مشاهده بهتر الگوی بروگادا در لیدهای V1 تا V3.
دراگ پرووکیتیو تست با آجمالین، فلکایناید و یا پروکوین آمید برای مشاهده بهتر نوار قلب تیپ 1 بروگادا. اهمیت تست دارویی برای افتراق سندرم بروگادا از سایر اختلالات قلبی مانند ARVC و سایر کاردیومیوپاتی های قلبی است که با توجه به اکوکاردیوگرافی نرمال بیمار کمتر مطرح می باشد. به هنگام تست دارویی در بیمار ما حتما باید احتیاط بیشتری به عمل آورد. این داروها در بیمار ما می توانند با تشدید برادی آریتمی شرایط ناپایداری را ایجاد کنند و نیاز به مداخله فوری برای درمان بیمار باشد. انجام هولتر برای ارزیابی شدت سیک ساینوس سیندروم و تاکیاریتمی های دهلیزی مانند AF کاربرد دارد. مطالعه الکتروفیزیولوژیک یا همان EPS برای بررسی شدت اختلال سیک ساینوس سیندروم و اندازه‌گیری HV اینتروال و شاید بررسی القاء پذیری آریتمی های بطنی کمک کننده است. در صورت تصمیم به تعبیه دیوایس قلبی تمام ملاحظات گفته شده باید مدیریت شود. این دیوایس باید بتواند هم برادی آریتمی و هم تاکی آریتمی های قلبی را درمان کند. اگرچه در بیماران جوان علامتدار با چنلوپاتی های قلبی بدون اختلالات برادی آریتمیک تمایل بیشتری برای تعبیه SICD هست، ولی در بیمار ما احتمالاً باید ICD 2 حفره ترانسونوس را پیشنهاد داد، زیرا قادر است در کنار درمان تاکی آریتمی های بطنی خطرناک در صورت لزوم حملات برادی آریتمی او را نیز درمان کند. همچنین با توجه به ثبت بهتر آریتمی های دهلیزی می توان نوع آریتمی بیمار به هنگام تپش قلب یا بروز مجدد سینکوپ را بهتر ارزیابی نمود. در پایان از شما می‌خواهم به معیارهای تشخیصی سندرم بروگادای های ریسک در نوار قلب توجه کنید. بعضی از این بیماران ممکن است به طور اتفاقی تشخیص داده شوند، ولی در نوار قلب شاخصهای مهمی برای ریسک بالاتر حوادث قلبی را نشان دهند. در بیمار مورد بررسی ما persistent ST elevation با نمای کوف تایپ، افزایش PR اینتروال و سیک ساینوس سیندروم احتمال بروز تاکیاریتمی های قلبی را افزایش می‌دهد. در آینده به سایر جنبه‌های تشخیصی و درمانی سندرم بروگادا خواهم پرداخت. از این که تا پایان این ویدیو همراه من بودید از شما ممنونم. مبحث تشخیص و درمان بیماران مبتلا به سندرم بروگادا دارای پیچیدگی‌های فراوانی است و همچنان مورد بحث میباشد. حتما به جدیدترین مقالات و یافته‌های بالینی در مورد سندرم بروگادا مراجعه بفرمایید. خوشحال میشوم که تجربیات خودتان در این زمینه را با من در میان بگذارید. شاد و سلامت باشید.